رو میبینم یاد بازی معروف استقلال صنعت نفت میفتم. کلا اکثر ورزشکارا هم همینو میگن. یعنی بهتون میگم اهالی فن میدونن که اصلا داور رو خطوط زمین هیچ کمک داور خطوط زمین به هر حال اون بازی یه اشتباهی از سوی تیم داوری انجام شد. یعنی داوری که 30 متر از خط فاصله داره اصلا امکان نداره که تشخیص بده که توپ از خط رد شده یا رد نشده، اونم توی استادیوم آبادان که مقدار نورش ضعیفه و یعنی واقعا صحنه تصمیم سختی بود. در مورد شرداری میگم که من خودم تو طول دوران داوریم به داوری تعهد داشتم، حتی تو مسابقات پیامکی هم شرکت نمی‌کردم. حالا ایشون یه تو پیامکی یعنی تو این مسابقات نظرسنجی پیامکی هم شرکت نمی‌کردم. بعد آقای خطیب یه صحبتی موقع کردن که واقعا جالب نبود. به هر حال اگه سندی داشتن همون موقع ارائه میدادن که قطعاً هم اینجوری نشد، پیگیری هم کردن به هیچ نرسیدن. پیگیری یعنی که مثلا بررسی با خود شما نه طرف فدراسیون از طرف نهادهای دیگه مثلا پیگیری کرده بودن به نتیجه نرسیده بودن. خدا رو شکر من تو قضاوتام شاید حالا بعضی موقع اشتباهات فنی رخ داده کتما اینجوری است، اما خودم همیشه به خودم و تیم داوریم اعتقاد داشتم و همیشه هم ازشون تشکر کردم. ولی شجاعانه بود که عذرخواهی کردی. البته اون برنامه آقای رشیدپور یه بی‌اخلاقی کرد چون برنامه ضبط شده بود مسابقه رو کامل پخش نکرد، حالا به دلایل مختلف، اما به هر حال اشتباه پیش میاد. اصلا مرسومم نیست که داوری اگه اشتباهی کنه عذرخواهی کنه، چون تیمای دیگه اون موقع انتظار دارن آقا بازی ما اشتباه شده، یا به قول معروف تو تمام جا این باب میشه که تمام دنیا می مرسوم نیست. چی گفته بودین که پخش نشه؟ من کل ماجرا رو من توضیح داده بودم و بحث اصلا عذرخواهی نبود، بحث این بود که به هر اشتباه پیش اومده بود. ما روند اشتباه رو گفتیم، گفتیم اگه یه اتفاقی یه حواشی ایجاد نمیشد شاید ما با تیم ورک با گفتگویی که اون موقع به حال سیستم صوتی هم نبود میتونستیم اصلاح کنیم. من یعنی شما عذرخواهی نکردین از عذرخواهی به صورت نه واقعا، چون اگه اینجوری باشه هر داوری بخواد عذرخواهی کنه که دیگه اصلا خب الان که داوری گذاشتین کنار هنوزم به هر حال تو اون موقع من به نظرم بهترین تصمیم میگرفتم با اون شرایطی که ما داشتیم. بعدش مشخص شد که خب نه مشخص شد که مثلا داور وقتی میبینه اشتباه چه ایرادی داره، مثلا فرنگش جا بیفته. البته بگم تو کل فوتبال باید جا بیفته، مربی هم اشتباه میکنه خوبه که عذرخواهی کنه و حالا داورم اشتباه میکنه چه ایرادی داره. من 25 سالی که قضاوت کردم به اندازه انگشتان یه دست ندارم که یه تیمی خودش باخته باشه بگه تیم ما ضعیف باشه. متاسفانه فرهنگش هنوز تو جامعه ورزش جا نیفتاده. بعد با فرهاد مجیدی بعد از این ماجراها کلا صحبت شد یا نشد؟ تو بازی سبا پیروزی به قول معروف با هم برخورد داشتیم. به حال ایشون یکی از مربیان جوان و آینده داره، قطعا ما تو آینده از ایشون بیشتر خواهیم شنید. به هر حال اتفاقات این بازی طوری رقم خوب که ایشون به هر حال حقم داشتن ناراحت شدن، اما قطعا خودشون هم میدونن، خودشون هم به هر حال چون تو لیگای معتبر بازی کردن که این اشتباه پیش میاد چه به نفعشون و چه برعکس. ولی بگم این عذرخواهی از منی و تپ بودنه، آقا ما خودمون مجری هم اشتباه میکنیم چه ایرادی داره آقا اشتباه کنیم، عذرخواهی میکنیم دیگه، شده خیلی از مجری ها از هوادارا عذرخواهی کردن، خلاصه بد نیست. من حرفتون رو احترام میذارم. احترام میذارم ولی عذرخواهی رو خلاصه. یعنی الان که فوتبالتون حالا دوران داوریتون تو فوتبال تموم شده، موردی نیست که شاید بخواید مثلا در مورد صحبت کنین، شاید بخواید عذرخواهی کنین اشتباهی بوده؟ من اطمینان دارم اشتباهی که انجام دادم صحیح بوده، یعنی بر اساس حالا یا خوب ندیدم بوده یا تصمیمای واقعا سختی بوده. یه نکته خیلی مهم بهتون بگم، هفته پیش برنامه فوتبال برتر شبکه 3 پخش شد، یه صحنه رو سه تا کارشناس سه تا نظر مختلف دادن، یکی گفت پنالتی، یکی گفت ادامه بازی، یکی گفت سیمولیشن. خود داور بازی بعد از بازی میگفت من موندم تصمیم کدومو قبول کنم. یعنی واقعا بعضی موقع یه صحنه‌ای به وجود میاد، یه تصمیم گیری بسیار سخت. نه قبول دارم اینو، واقعا اون صحنه هم یعنی ما هم که تکرارش مداوم میبینیم خیلی سخته که بشه قضاوت